خانمه بکنیم گفتیم آره یه خودم کندم همون سر بزنیم به خانم همون کارگر قبلی بیاد با همون علا سلام آقا حسن ستاری خوبی حالت خوبه قربونت امیدم مهندس امید خوبی سلامتی چه خبر قربونت میگم امروز بیکاری بیای با همون آره واسه همون خانم حسین کن دست در نکنه همینجا منتظر تمام باش منتظر تمام قربونت برم آقا حسن خدا اینجا کم اوکی زادش هم خوب نیست اصلا گفتیم بریم یه خورده شن بیاریم الان یه خورده از این رو کار کنیم اصلا تازه هم دیم نمیاد باشیم هم روستا کار نمیاد
زنگ زدم به کارگری گفتم بیاد الان میاد بالا منم یه جونی چیزی بهم بدین اینجا شما رو بزنم داخلش بیا اونجا کجا دکان نیست اون یکی میگم کنسی مالی چیز نداریم ما پیدا کنم نه ببین هستم هست دست بزنم خارج. من برم بالا دیگه حالا مزبو من برم بالا شین بیارم کارگر من بیارم این کلنگه کجاست این کلنگه میخوایم ادامه چیزی بکنی گفتن تا پیداش کن حالا ببینی شما حالا اینم بذار باشه تا من برم بالا نباش زنگ بزنیم آقا حسن بیاد علیه سلام آقا حسن چطوری؟ خوبی؟ کجایی؟ نیومدی؟ باش چند دقیقه دیر میرسی داشت؟ بده باشه منتظر دمت گرم خدا منتظرم خدا اینو پر کنم تا آقا حسن بیاد آسان اومد من اینو ببرم خودم میام شن میارم پایین اینو خورد از اونو بکنم آقا حسن سلام خوبی چه خبر؟ خوبی؟ قربان برم خوبی؟ چه خبر؟ خوبی خوشی سلامت کرد این امروز یه کمک به این خانمه بکنیم گفتیم آره یه خوردم خودم کندم همونجا گفتیم یه کندیم اینجا ببریم پایین؟ نه خودمون میریم پایین اون پایین یه خورده بعد دیگه بکنیم یکم دیگه من خودم شنه چیزا رو میارم یکم کمک هم بده بیا بالا از میتونی همه جمع بیا ویدیو نیارم؟ فقط 2 تا بلیک میتونی اگه بیا باشه من خودم شن میارم
حسن شنیدم تصادف کردی آره؟ چی شده حالا؟ باز خوب شده؟ شکسته و دستم شکسته. این جریان مال چند ماه پیشه؟ 7-8 ماهی میشه. 7-8 ماه آره؟ گفتم زور نزنی حداقل کنم کمک بدم یه چیز سبک‌تر برداری. شاهدی با هر چیزی. فعلا دیدی؟ نه ندیدم. مگه اینجا هم دزد داره؟ نمیدونم. شاید. پیرنکار هست نه؟ آره این پیرنکار هست. من این حدودی شد لباسای نوین پیرنکار هست؟ بله هست. هیچی بهم الان نمی‌گه. میارم. مثلا اما اینجا بسم الله پیراهن رضا بودن. کارش بودن. از رضا هست؟ بله. شنا بسه دست در نکن یه تایش سیمان رو با هم بگیریم بزنیم اینجا اینو کلا چیز کنیم کجا سیمان؟ داخله درست کنیم بکشیم اونجا هانا باز هم کنسه چیزی هست؟ بله هست. بمیری بی زحمت حالا داخل سیمان؟ همین داخل سیمان داخل آره؟
آبو بهم بده. آقا اصلا آبم هست. در چیزی کن من اینو صاف کنم. آقا هم بذار پرسیمان باشه دمت گرم. قشنگ آبش میده که بیاد بالا قشنگ. هر روز آب بهشون میدم. دست روز در نمی‌گیرن. در نکن. چیز نداری این سوراخه به نظر. نه. سوراخ. همین بود. آب بیارم. یه بار دیگه قرمش کنی برام. آره دیروز پر کردم. بعد سوراخ. این حالا زمان یه بشکه چیزی براتون میاد. هم چه خبر این دو سه روز؟ چیز نیمد رضایی چیز نیمد اذیتت کنه. نه فقط دیروز همون خیریا بودن. ابول و احمد. بله. همونا با این برداشت اومد اینا وزنش سوزن هم زد؟ نه سوزن نزد فقط وزن. اومدن چیکار کردن همین؟ پرشه گفت من از مهندس امید خبری نداریم. زن گفت یه چند روزی کار دارم نمیام. رفته بودم شهرستان اونجا یک کاری داشتم. گفت شاید دروغ بهت گفت. من گفتم نه آدم خوبیه راست. رفتم یک کار داشتم خیلی ضروری بودن. بهشون گفتن ماشین من خراب شده بود. حالا سر فرصت صحبت کنم.
آرسا همین دا بشید تده هم دستی فرمایید زاندا دست در دسته نباش زمینشون دا؟ بیار شما میتونی خیلی درد آقا تا میاری یه چای بخوریم چی بیارم چی بیا بیار باش اصلا نریز یه لحظه بذار همیزا باشه چای بخوریم بعد بیا چای بخوریم یه چای بخوریم باز آمد بزنیم بالا
کجا؟ نه نرجس خانم احتمال زیاد من فردا یه فرقون برات میارم اینجوری لنگ نشین الان نشین هست نه چیزی لنگ میشین دیگه کارم زیاد پیش نمیره ما فردا یه فرقون میاریم اون بند خدا هم خوش درد میکنه یه تنشین اگه این نمیتونه چی دیگه رو بیاد نه این تو باید نیست نسبت به هر یه چند تا هم شستن ببره من فردا یه فرقه میارم اینجا رو که فردا هست که فردا زمین بزنم تا اینجا رو یه درد درستش کنیم الان لنگ شد میشه نیست لنگ شد میشه نیست ما فردا بیاین هم بهش بودیم بیا خانم پروین نربوز کنه هلولی شد فردا خیلی باید صحبت بکنم خیلی زیاد آقا حسن هست فرقون میاریم شن میاریم اول اینجا قشنگ شن بیاریم که لنگ نشد الان لنگ شد یا آقا هم میگه کار دارم من برم تا فردا امروز هم مادرم مریضه گفتم ببرمش دکتر تا
اول بیام یه سر به شما شما کمی زودتر بیاین تو چه همسایه همین صابون بله باز دوباره شما من نمیبینم اون ایش موقعی که اون میاد تو نمیاد دیروز باز من اومد من چی گفت؟ بنداز بیرون اگه من ببینم چی بهش میدم چه چند روزی صبر کنه گفت جا من دار ندارم حالا فردا زود میام اگه اومد حتما باش صحبت میکنم که اصلا بلند کنم که اذیت نشه ما هم دیگه بریم کار ندارم یه چیزی هم بچید سیما بزنیم داخل کار نداریم دست در نکنه ببخشید فردا حتما زود میام اگه صاحب خونه هم اومد باش دوباره بیلم اینجاست بردار من میزم با ماشین ببرم نه من دیگه با پام میرم من بیاد تا اینجا راهنمایی کنم حتما بفرست برام باشه نه فردا که میخوام بیام واسه فردا خودم بهش بدم الان فردا هم زنگ دارم خدا حافظ